سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدوارم که مثل همیشه عالی باشید. تو یه روز گرم و تابستونی دیگه به یکی از منطقه‌های خنک و توریستی تهران اومدم که پاتوق جوونا و ورزشکار است. اینجا منطقه توریستی درکه تهرانه که تو شمال غربی این شهر قرار داره. اگه توی فصل تابستون به تهران سفر کردید، اینجا یکی از بهترین مناطقیه که میتونید انتخاب کنید و از هوای خوب و کافه رستورانای خوبش لذت ببرید. همونطور که قولشو داده بودم، این قسمت دوم معرفی اینجاست و لینک ویدیوی قسمت اول رو توی دیسکریپشن براتون میذارم که اگه دوست داشتید تماشا کنید. امیدوارم از تماشای این ویدیو لذت ببرید. چند باری بفرمایید چای زغالی چای قلم سرزمینی تمری بفرمایید آلو بالو آلو گلاس بفرمایید شاتو طبیعی خوشمزه بفرمایید اما مساوی گذاشته تمام بشه باز
نه در نمیاد مرحلی نصف راه رفته بودیم. چند تا ساعت بزن جمع بودمون بشه. برام بزن. مگه ما اومدیم تو یه آقایونه یه ماشو دوم بعد دوماشو دوم
دوستای عزیزم از همتون ممنونم که تا اینجا ویدیو رو تماشا کردید. لطفاً با لایک ویدیو و سابسکرایب چنل از من حمایت کنید و تو سفرهای بعدی هم همراه من باشید. تا ویدیوی بعد مراقب خودتون باشید و خدا نگهدار.